گلگشت برنامه است کاملا مستقل بدون وابستگی به نگرش های قومی، سیاسی و دینی. گلگشت کوشش می کند دیدگاه های گوناگون سیاسی، ادبی، هنری و فرهنگی کارشناسان، نخبگان و فرهیختگان را به شما ارائه دهد، با این امید که فضای گسترده تر برای تقابل اندیشه ها به دست آید. نگرش های متفاوت را برمیتابیم، پاکیزگی کلام را پاس می داریم و با هم به گلگشت می رویم. با صمیمانه‌ترین درودها، حسین اعجازی هستم و برنامه امروز گلگشت رو از این لحظه آغاز میکنم. امروز برنامه فشرده‌ای داریم به خاطر سوالات زیادی که من از مهمان امروز برنامه دارم، آقای ایرج مصداقی. تنها یکی دو دقیقه فرصت هست که مروری بکنیم به مسائلی که در هفته گذشته شاهدش بودیم، که مهمترین اونها میتونه سخنرانی آقای اوباما باشه در جلسه کنگره، در جلسه مشترک سنا و مجلس نمایندگان، و تهدیدهایی که خطابش به اصطلاح به جمهوری خواهان بود و عکس العمل هایی که جمهوری خواهان نشون دادن بلافاصله، و نکاتی رو که اوباما در مورد پیشرفت هایی که در دوران 6 ساله زمامداریش موجب شده در مورد بیمه های درمانی برای بیش از 10 میلیون، مسئله مهاجرت و مشکلی رو که به قول خودش داستان ورشکسته قوانین مهاجرت در امریکا، مسئله ارتباط با کوبا، مسئله مذاکرات با جمهوری اسلامی، عرض کنم حضورتون که، و کلن اون چه که مطرح شد توسط بسیاری از تحلیلگران در مورد سخنرانی آقای اوباما این بود که آقای اوباما که با این صلابت به اصطلاح این بار ظاهر شد و سخنرانی خودش رو ایراد کرد، در حالی که در انتخابات میان دوره‌ای مجلس سنا و مجلس نمایندگان رو به جمهوری خواهان باخته و تسلیم اونها کرده در اثر مشکلاتی که برای او وجود داشت و خب برای او به وجود هم آوردند مخالفین او که تعدادشون کم هم نیستند. به هر حال در رابطه با تمام این مسائل صحبت کرد، ولی نظر کلی این بود که این سخنرانی آقای اوباما بیشتر برای مبارزات انتخاباتی پیش روی ریاست جمهوری بود که بتونه جلب توجه مردم امریکا رو بکنه به اقداماتی که انجام داده و بتونه دموکرات ها رو دوباره از اون، حتی پاره ای از دموکرات ها که با اون نظر خوبی نداشتن و حتی در مبارزات میان دوره‌ای سعی کردن خودشون رو دور بکنن، همونطور که آقای الگور خودش رو دور کرد از آقای کلینتون و اشتباه دانستن بسیاری، البته خود مسئله انتخابات بین آقای الگور و آقای جورج دبلیو بوش مسئله است که میشه راجبش ساعت ها صحبت کرد. به هر حال در این زمینه ها صحبت های مفصلی رو کرد و تهدید هایی رو کرد به مخالفینش که اگر بخوان جلوی پیشرفت هایی رو که شروع شده بگیرند وتو خواهد کرد، که لابد شما بینندگان عزیز به تفصیل از رسانه های مختلف در این مورد شنیدید. اجازه بدید ما بدون اتلاف وقت برویم به واشنگتن دی سی، جایی که آقای مصداقی این روزها هستند، و تماسمون رو با ایشون برقرار بکنیم. بعد از چند لحظه این کار رو خواهیم کرد. با ما باشید. فکر میکنم که صحبتهایی که ایرج مصداقی میکنه اطلاعات زیادی رو در اختیار شما و من بگذاره. این شما و این آقای ایرج مصداقی بعد از چند لحظه. خب بینندگان گرامی، همونطور که در آغاز برنامه اعلام کردم، امروز مهمان ارجمند برنامه گلگشت آقای ایرج مصداقی هستند که معرف حضور همه شما هستند و نیازی به معرفی ندارند. ایرج مصداقی با فعالیت‌هایی که داشته در سالیان سال و مشکلاتی که در زندگیش پیش آمده، کتاب‌های مفصلی رو که به رشته تحریری در آورده برای تمام کسانی که به مسائل ایران علاقه‌مندن و دوست دارن یک حقایقی رو که از درون رژیم
بیرون میاد بدانند، شاید یکی از بهترین منابع اطلاعاتی باشه که ما امروز میتونیم از محضرشون استفاده بکنیم. آقای مصداقی سلام. ضمناً بگم که آقای مصداقی مهمان ما هستن، مهمان البته شرق امریکا، اینجا بودن الان در شرق امریکا هستن در کنار دوستان و اقوام و دوستداران خودشون که تعدادشون هم خیلی زیاده و کم نیست. آقای مصداقی سلام. سلام عرض میکنم خدمت شما جناب حجازی، همچنین خدمت بینندگان عزیز، و تشکر میکنم از این که یک بار دیگه فرصت رو در اختیار من گذاشتید تا با هموطنانمون همراه باشم. آقای مصداقی، همیشه من واقعا از صحبتهای شما اطلاعاتی رو که دادید من و بینندگان و موقعی که برنامه رادیویی داشتم شنوندگان رادیو و از جمله من مهمان یکی از دوستان مشترک بودم دیشب در رادیویی که قبلا کار میکردم و خیلی ها تلفن زده بودن بعد از برنامه سراغ شما رو از من میگرفتن که گفتم آقای مصداقی کماکان در پرژن رادیو مهمان هستن و میان و صحبتاشون رو میتونید اونجا بشنوید. آقای مصداقی، میخوام شروع بکنم از این جریان وحشتناکی که در پاریس رخ داد و دامنه این آدمخواری ها و این واقعا توحش رو ما شاهد بودیم در پاریس و مرگ چند تن از با استعدادترین ژورنالیست ها و طنز پردازان و کاریکاتوریست های امروزمون. چیه نظرتون راجع به این و عکس العمل بسیار بسیار عجیب و غریب جمهوری اسلامی و به خصوص خامنه ای و اطرافیانش؟ در این مورد میخواستم اگه ممکنه توضیح بدید. خب با خدمتتون عرض کنم که موضوع ترور یا حمله وحشیانه ای که در پاریس صورت گرفت یک تجاوز آشکار به نقض آزادی بیان و به نقض حقوق دموکراتیک در کشورهای اروپایی است و در جهان متمدن. به طب بایستی محکوم بشه بدون قید و شرط. متاسفانه کسانی در طول هفته های گذشته سعی کردن موضوع احترام به عقاید، احترام به مقدسات و اینها رو پیش بکشن و عملا بکاهند از زشتی عمل و جنایتی که اتفاق افتاده در پاریس. میدونید اینجا جهان آزاده، جهان متمدنه، کسانی که علاقمند نیستن به این مسائل میتونن در کشورهای خودشون بمونن، میتونن در اونجاها باشن و از رژیمهای مورد علاقه خودشون بهره مند بشن. در هر صورت حضور در اروپا، حضور در کشورهای دموکراتیک، حضور در جاهایی که آزادی بیان شرط اساسی است، عملا میبایستی با پذیرش تبعات اون همراه باشه که یکی از اونها آزادی بیانه و عملا این موضوع نمیتونه با موارد دیگه تحت شعار قرار بگیره. میدونید کسانی که در واقع سبقه اسلامی دارن، رنگ و بوی اسلامی دارن، در طول هفته های گذشته سعی کردن و انواع مختلف از این تراژدی و از ابعاد وحشتناک اون بکنن. موضوع وقتی به نظام جمهوری اسلامی میرسه متفاوت میشه. باید توجه داشته باشید نظام جمهوری اسلامی در واقع بر اساس نفی آزادی بیان شکل گرفته، بر اساس نفی آزادی عقیده شکل گرفته و در طول سالهای گذشته از همون ابتدای تشکیل نظام جمهوری اسلامی این رو در هم قوانین خودش وارد کرده و هم در عمل روزمره خودش. میدونید آقای بهمن شکوری اولین نفری بود که در نظام جمهوری اسلامی طبق به قانون این نظام به عنوان مرتد شناخته شد به خاطر تغییر دینش و در سال 59 حکم اعدامش رو دادن و گیلانی حکم اعدام او رو صادر کرد و اجرا کردن در سال 59. و خب در سال بعد هم که این موضوع رو همه ما شاهد و ناظرش بودیم که چه اتفاقاتی افتاد. و همین ماهای اخیر هم میدونید که ما آقای اصلانی رو داشتیم که اعدام شد به خاطر توهین به مقدسات و همون چیزی که اتهامی که منتسب کردن به کاریکاتوریست های فرانسه. ببینید موضوع به قبل برمیگرده،
ما در دهه 20 شاهد بودیم زنده یاد احمد کسروی رو که آنگونه توسط فدایان اسلام به دستور خمینی بنیانگذار نظام جمهوری اسلامی که اون موقع طلبه بیش نبود و یا آخوند فرومایه‌ای بود، اون موقع ایشون رو به اون طرز وحشتناک ترور کردن، به قول خودشون کاردی کردن، تکه تکه کردن و بعد هم دوباره او رو دیدید که چگونه بعد از اینکه کمی بهبود پیدا کرده بود سلاخی کرد. بنابراین این سابقه نظام جمهوری اسلامی در برخورد با همین دیگر اندیشان و کسانی که به زعم اونها به مقدسات توهین میکنن. بنابراین خیلی طبیعی بود که در موقعیتی که نظام در قدرت ولی فقیه مسلمین جهان، یعنی خامنه ای ادعای سیادت و رهبری جهان اسلام رو داره، در مقابل این عمل فجیع، در مقابل این جنایت بزرگ سکوت کنه. اما نظام جمهوری اسلامی معتقد به خود است، معتقد به نیرنگه، معتقد به فریبکاریه. دستگاه نظام جمهوری اسلامی تفاوتش با داعش و طالبان در همین جاست. داعش و طالبان همونی هستند که ارائه میدن یا همونی رو ارائه میدن که باور دارن. این تفاوت داعش و طالبان با نظام جمهوری اسلامی است. وگرنه شما توضیح المسائل هر یک از مراجع تقلید رو بیارید نگاه کنید و ببینید در ارتباط با توهین به مقدسات چه میگن، در ارتباط با سب النبی چه میگن، در ارتباط با در واقع نسبت دادن به قول اونها موارد توهین و ناسزا به ائمه و مقدسات چه میگن. همه اونها فرد رو محدور و دم خطاب میکنن، خون او رو مباح میدونن و میدونید که متاسفانه با استفاده از همین توضیح المسائل و فتوای حضرات آیات اعظام بود که قاتلین احمد کسروی در دولت شاهنشاهی، در دولت محمد رضا شاه پهلوی از در واقع اجرای عدالت فرار کردند و عملا در مقابل میز عدالت خواسته نشدند و تونستند که این جنایت رو در پناه دین، در پناه مراجع تقلید و در پناه فتوای جنایتکارانه اونها انجام بدن. و خب امروز شما شاهد هستید خامنه ای این جنایت بزرگ رو محکوم نمی کنه. اما از اون طرف روحانی به شکل دو پهلو یا ظریف به شکل دو پهلو این موضوع رو محکوم میکنن و عملا نقش دوگانه نظام رو به این شکل در صحنه بین المللی بازی میکنن. از یک طرف میگن موضع رسمی دولت اینه و از طرف دیگه نهادهای مذهبی، نهادهایی که به اصطلاح مسئولیت حقوقی ندارن، هرچند ولی فقیه داره، هرچند همه نهادها به ولی فقیه وصل میشن، هرچند رئیس جمهوری حتی حکمش رو ولی فقیه نظام یعنی خامنه ای تنفیذ میکنه، در این مورد سکوت کرده. و از طرف دیگه اونها میان دفاع میکنن. شما میبینید امروز یه نشریه رو میبندن در ایران و از طرف دیگه محدودیت های اساسی میارن، تظاهرات راه میاندازن در مقابل سفارت فرانسه و همینچنین ائمه جمعه ردیف میشن، تایید میکنن این جنایت رو و عملا مهر تایید میذارن بر اون، صحه میگذارن بر اون. و این متاسفانه جهان آزاد، جهان متمدن به خصوص کشورهای اروپایی و امریکایی چشم میبندن بر این اتفاقی که داره میفته، کما اینکه در سالهای گذشته چشم بستن. وقتی دولت فرانسه در پاریس رضا مظلومان رو به همین دلیل کشتند و سکوت کرد و جنایتکاران رو از در واقع دنبال نکرد، بایستی شاهد این روزها در کشورشون میبودن. وقتی که دولت آلمان قاتلین فرخزاد رو مورد پیگیری دقیق قرار نداد، دوباره به همین دلیل به قتل رسیده بودن و خیلی های دیگر رو در طول سالهای گذشته. بنابراین اینها تماما بذر وحشته که میکارن، اینها تماما در واقع
تلاش برای محدود کردن آزادی بیان برای ایجاد ترور و محکومه و نبایست اجازه داد و میبایستی که با ریشه های اون برخورد. خیلی متشکرم آقای مصداقی. اشاره کردید به دو پهلو صحبت کردن آقای ظریف و آقای روحانی در رابطه با این موضوع. من میخوام اینو یک کمی بهش وسعت بیشتری بدم و از شما سوال کنم که در این مورد و به طور کلی در موارد دیگه ما شاهد هستیم که آقای خامنه ای میاد صحبتی رو میکنه و بلا فاصله یا قبل یا بعد از اون آقای روحانی میاد و مطالبی رو عنوان میکنه که درست نقطه مقابل اون چیزی است که خامنه ای مطرح کرده. آیا واقعا این یک بازی است یا اینکه این اختلاف وجود داره و در این اختلاف و این جنگ محتملی که اونجا وجود داره بین اینها، منظورم از نظر عقیدتی، آیا واقعا روحانی میتونه در مورد حرفایی که میزنه و وعده هایی که داده بالاخره یه گوشش رو عمل بکنه یا اینکه در مقام ضعف میبینی دورو؟ ببینید، در یک نقاطی اینها با هم وحدت نظر دارن، با اون مسئله همین ایدئولوژیک، مسئله تروریست که در پاریس اتفاق افتاده، مسئله صف النبی هست، اینها با هم وحدت نظر دارن. در ارتباط با مسئله سیاست خارجی، به خاطر اینکه اینها هر کدومشون وابسته به یک جناح نظام هستند و منافع خاصی رو نمایندگی میکنن، با هم تضادهایی دارن، با هم اختلافاتی دارن، اما نه اینکه اصل نظام به خاطر این ارتباطات، به خاطر این اختلافات یا تناقضاتی که در مواضع اینها از زیر سوال بخواد بره، یا اینکه فکر کنیم که اینها منافع در واقع ملی رو به منافع نظام ترجیح میدن. نه، مطلقا اینگونه نیست. در ارتباط با مسئله خب شما فرمودید، بیشتر مسئله هسته است، مسئله نوع برخورد با جهان خارجه، نوع تعامل با کشورهای اروپایی است. روحانی دیدگاهش دیدگاه رفسنجانی است، به اون نزدیکه. ظریف هم همین دیدگاه رو نمایندگی میکنه. اینها معتقدند بدون ارتباط با جهان خارج، بدون ارتباط با اروپا و امریکا، عملا ما نمیتونیم در منطقه‌ای که زندگی میکنیم پیشرفت بکنیم و یا کشور رو اداره بکنیم. در سالهای آتی با توجه به مشکلات روزافزونی که ما داریم، با توجه به محدودیت هایی که داریم، میتونیم با مشکلات عدیده روبرو بشیم که حتی آینده نظام رو زیر سوال ببره. این حرف رفسنجانی، روحانی و ظریف رو نمایندگی میکنه. از طرف دیگه خامنه ای و سپاه پاسداران، اونها منافع دیگه ای رو نمایندگی میکنن. خامنه ای امروز وصل شده به منافع سپاه پاسداران. در واقع سپاه پاسداران استفاده میبره از تنشی که در منطقه است، استفاده میبره از تنشی که با اروپا داره، با امریکا داره، و از طرف دیگه به خاطر وجود این تنش میتونه دخالت‌های بیشتری در عراق بکنه، در افغانستان بکنه، در سوریه بکنه و در کشورهای حوزه خلیج و همچنین یمن که امروز شاهدش هستید و در آفریقا. برابر این دست‌های نظام رو، دست‌های سپاه رو، دست‌های بیت رهبری رو باز می‌ذاره. داشتن تنش در روابط با اروپا و امریکا، چنانچه معاهده صلحی برقرار بشه، یا معاهده در ارتباط با مسئله هسته‌ای برقرار بشه بین ایران و امریکا، بین ایران و غرب، بین ایران و 5+1، این یک شکست برای خامنه است و موفقیت برای رفسنجانی و برای روحانی. از طرف دیگه خامنه ای نمیتونه با توجه به تجربه 35-36 ساله که در حاکمیت داره، در بالاتر سطوح داره، نمیتونه و نمیخواد و منافع خودش رو نمیبینه که همه تخم مرغ‌هاش رو در سبد سپاه پاسداران بزنه. بنابراین یه جاهایی در رو باز میذاره که اگر منافع نظام تأمین شد به نوعی، یا اگر مجبور شد به نوعی، بتونه عقب نشینی بکنه. این کاریست که خامنه ای داره میکنه. اما سپاه پاسداران خواهان موافقت نامه نیست. میدونید بسیج رو نگاه کنید، فرمانده بسیج چی میگه؟ در صورتی که خود اینها همه میدونن
جناح رژیم میدونن نیاز به نوعی مصالحه دارن. چرا دارن؟ به خاطر رئیس که به ظریف میدن. من اگر یادتون باشه همون موقع در صحبتی که با رادیو در رادیو شما داشتم در اونجا تاکید کردم. ببینید چند نفر از فیلتر مجلس به سادگی رد شدن. یکیش همین ظریف بود. یکیش چرا؟ چون تو مذاکرات خارجی نیاز داشتن به همچی کسی مثل ظریف. همه جناح‌های رژیم بهش رأی دادن. یکی دیگه زنگنه بود. ببینید زنگنه وزیر نفت پسرخاله موسوی است. نماینده موسوی، نماینده ستاد موسوی و شخص موسوی در مسئله انتخابات و در مذاکره در بیت رهبری بوده، در حضور خامنه ای و مواضع آقای موسوی رو تبیین میکرده و بیان میکرده و دفاع میکرده. بنابراین ببینید اینا با ذره‌بین میرفتن میگشتن که آقا مثلا آقای توفیقی یا دیگر کاندیداهای وزارت علوم اینها مثلا در فلان تظاهرات در اون تهش ایستاده بودن یا در فلان تجمع دانشجویی یا اساتید دانشگاه مثلا ایشون هم یه امضا کرده بوده یا اون تهی ایستاده بوده. اینا رو میگفتن اهل فتنه. اجازه نمیدادن از مجلس، از فیلتر مجلس رد بشن. اما ببینید آقای زنگنه به سادگی رد میشه. من همون موقع هم تاکید کردم. چرا؟ چون اینها نیاز دارن به قراردادهای نفتی، اینا نیاز دارن به پول و درآمدهای نفتی و به همین دلیل اونجا کسی یادش نمیفته که ایشون اهل فتنه است، ایشون نماینده موسویه، ایشون پسرخاله موسویه، ایشون همه اون اتهاماتی که به کاندیداهای وزارت ورزش و جوانان میزنن و به کاندیداهای وزارت آموزش پرورش و آموزش عالی میزنن که در ارتباط با جوانان هست و منافع یک بخش از نظام رو میتونه کاندیدای مورد نظر تأمین بکنه و نه منافع کل نظام رو و کل جناح‌های نظام رو، اونجا درگیر میشن. اما در ارتباط با این دو نفر نمیشن. چرا نمیشن؟ چون منافع کل نظام اقتضا میکنه که آقای ظریف وزیر امور خارجه باشه، آقای زنگنه وزیر نفت باشه تا بتونن منافع نظام رو تأمین بکنن، چه به لحاظ سیاسی چه به لحاظ اقتصادی. بنابراین یه جاهایی اینا منافع مشترک دارن، یه جاهایی روحانی و خامنه‌ای هیچ تفاوتی با هم ندارن، اما یه جاهایی تفاوت دارن. اونجایی که در واقع منافع جناحشون مطرح میشه. منافع جناحشون رو در همین است که عرض کردم. هر گونه مصالحه، هر گونه تفاهم، هر گونه رسیدن به یک نوع از توافق با جامعه بین‌المللی به ضرر سپاه پاسدارانه. خواست خامنه ای نیست. خامنه ای اگر مجبور بشه بهش تن میده، کما اینکه در مسئله شروع مذاکرات خامنه ای تن داد. اگر نه همین خامنه ای کسی بود که میگفت اون کسی که فکر بکنه به مذاکره به امریکا یا جاهل یا خائنه. حالا بعد امروز از خامنه ای پرسید شمایی که اجازه میدی ظریف قدم بزنه در خیابان‌های پاریس با آقای کری در ژنو در زوریخ، آیا جاهلید یا خائن؟ کدوم یک از اینها به شما اطلاق باید بشه؟ بنابراین بخشش اجباره که امروز خامنه‌ای داره تر میده، همون نرمش قهرمانانه ای که مطرح کرد و محدودیت‌های نظام او رو به اینجا کشونده. اما اینا تا اونجایی که بتونن سعی میکنن که مسئله رو کشش بدن و در نهایت هم هر نوع توافقی به ضرر خامنه ایست، هر نوع توافقی تضعیف خامنه ای در نظام خواهد شد. آقای مستر خیلی متشکر. من در مقدمه برنامه اشاره کردم به سخنرانی اخیر آقای اوباما که تحلیل ها و تجزیه تحلیل ها و اظهار نظرهای متفاوتی از طرف گروه های مختلف راجع به شده. در مورد مسئله ایران او ضمن این که با نظر عده‌ای که دارن یه طرحی رو میارن، یعنی هنوزم مسئله لایحه و این گونه مسائل مطرح نیست، طرحی رو میارن که تحریم ها رو با در مورد جمهوری اسلامی بیشتر بکنن، آقای اوباما به صراحت در آمد گفتش که این کار رو نکنید، ما پیشرفت هایی داشتیم برای اینکه الان مدتی است که
ایران دست از ادامه فعالیت‌های غنی‌سازیش به صورتی که انجام میداد برداشته داره و امکان داره، اون هم مطمئن نیستم، حرفی که او زد مطمئن نیستم که ما بتونیم موفق بشیم به یه تفاهمی برسیم با اونها، ولی الان این فرصتی که به دست آمده ما باید ازش استفاده بکنیم و اگر تحریم‌های بیشتری بذارید ممکنه که خدشه وارد بکنه و باعث بشه که بهانه‌ای بده به دست مخصوصا تندروهای جمهوری اسلامی. و نهایتا هم تهدید کرد که یکی از مسائلی که مطرح میشه در مورد صحبت ایشون اینه که سابقه نداشته این گونه یک رئیس جمهور در نطق سالانش تهدید بکنه. اونجا تهدید کرد که اگر هر طرح دیگه ای مطرح بشه من اون رو وتو میکنم. این رو به چه صورت میبینید و عکس العملش رو الان آیا میشه دید در به اصطلاح سران جمهوری اسلامی یا نه؟ و نتیجه گیری که میشه کرد از صحبت های آقای اوباما در رابطه با مسائل هسته ای ایران رو به چه صورت شما میبینید؟ ببینید در تحرکات سیاسی باید این رو توجه داشته باشید که مثل میدون جنگ میمونه. شما در میدون جنگ هم تاکتیک های مختلفی رو مورد استفاده قرار میدید. خیلی موقع ها بخشی از نیروهاتون رو جلوی صحنه میارید به خاطر اینکه فریب بدید و از جای دیگه حمله بکنید. این طبیعیه، همه دولت ها در واقع در تحرکات سیاسیشون، در مبارزات سیاسیشون از این اقدامات استفاده میکنن، در چانه‌زنی های سیاسیشون استفاده میکنن. خیلی اوقات در سر میز مذاکره چیزهایی رو به دست میارن که هیچ موقع نمیتونن در میدان جنگ بهش دست پیدا کنن. این هنر مذاکره کنندگان سیاسی است، این هنر کسانی است که در صحنه سیاسی در واقع استخون خورد کردن. بارها بارها در صحنه بین‌المللی اینها اتفاق افتاد. در ارتباط با موضوع ایران خدمتتون باید عرض کنم، در سیاست خارجی امریکا و در دولت امریکا این کاخ سفید و وزارت امور خارجه هستند که تعیین کنندن. یعنی سیاست خارجی رو وزارت امور خارجه تعیین میکنه و نه کنگره و نه سنا. هرچند اونها اهرم‌های سیاسی قوی هستند، هرچند اونها میتونن به عنوان نیروهای فشار عمل بکنن، اما زمینه اجرایی ندارن. بنابراین در دولت امریکا در واقع در هیئت حاکمه امریکا همیشه نوعی تعامل وجود داره. اینجوری نیست که بکش بکش باشه از این ور از اون ور. نه، اونها میدونن، بازی سیاسی رو میدونن، معادلات سیاسی رو میدونن و عملا تعادل قوا رو میدونن و میدونن در شرایطی که اوباما در کاخ سفیده و وقتی که اوباما مطرح میکنه به صراحت و قبل از اینکه مطرح بکنه حتما در مذاکرات خصوصی شنیده، در بحث‌های جنایی شنیده، که خب قطعا اوباما وتو میکنه و عملا اجازه این کار رو نمیده. بنابراین وقتی این مسئله از طرف جمهوری خواه مطرح میشه، نوعی اهرم فشاره، نوعی تهدید نظام جمهوری اسلامی است. و اتفاقا به نظر من دولت اوباما در شرایطی که امروز در مذاکرات با نظام جمهوری اسلامی سرگرم هستش استفاده میکنه ازش، استقبال میکنه از چنین فشاری، چون به نظام نشون میده که پشت در چی ایستاده، پشت در چه چیزی نظام رو تهدید میکنه و در واقع چه گام هایی میتونه برداشته بشه. این تهدید آشکار نظام جمهوری اسلامی است و اتفاقا به نظر من خوبه، خوب نه از نظر این که این اقدامات حتما عملی بشه علیه مردم ایران، نه، به خاطر اینکه نظام جمهوری اسلامی بدونه و بفهمه نمیتونه دست از پا خطا کنه، نمیتونه جامعه جهانی رو فریب بده، نمیتونه سیاست قبلیش رو ادامه بده، نمیتونه سیاستی که احمدی نژاد و خامنه ای فریاد میکردن فرمون رو کندیم، ترمز و دنده و نمیدونم فلان و گاز همه رو انداختیم دور، فقط گاز به سمت جلو، نمیتونن. این رو باید به اینا تفهیم کرد، وگرنه اگر نبود تحریم ها تا همین لحظه که من و شما داریم با هم صحبت میکنیم قطعا ما با تهدید جنگ روبرو، قطعا ما با خطرات بزرگ کشورمون روبرو بود، هرچند امروز هم هست، اما از میزان خطرات کاسته شده. این چیزی نبوده بجز تهدیداتی که از طریق تحریم ها و فشارهایی که از طریق تحریم ها اعمال شده.
بله قطعا مردم ایران رنج میبرن، اما برای هر چیزی، برای رسیدن به هر چیزی باید بها پرداخت. اما این رو باید توجه داشته باشید که اگر نبود این تحریم ها، نظام میرفت به سمت دستیابی به سلاح اتمی که ازش به عنوان بمب اسلامی نام میبره. ببینید در دولت روحانی وزیر امور خارجهش آقای صادق خرازی وقتی پاکستان داره سلاح اتمی شد ازش به عنوان بمب اسلامی نام بود. فکر میکنی نظام جمهوری اسلامی وقتی بمبی که در اختیار پاکستان سنیه و بعد از اون با دولت به عنوان یکی از متحدین امریکا نام میبرن دارای سلاح اتمی میشه، بهش میگن بمب اسلامی. ببینید سنی انا، سنی ها اجازه ندارن در تهران حتی یه نمازخونه داشته باشن، مسجد بماند. وقتی از اون عنوان بمب اسلامی نام میبرن، شما فکر میکنید این دولت، این هیئت حاکمه، این دیدگاه، این ولایت فقیه، این دستگاه، این حوزه، این دولت شیعه، این ام القرای اسلام به دنبال دستایی به سلاح اتمی نیست؟ قطعا که هست. مگر دنیا دیوانه است که قبول کنه ادعاهای اینها رو؟ یا خامنه ای گفته ما سلاح اتمی نمیخوام فتوا داده؟ مگه اینها دیوانن که همچین ادعاهایی رو قبول کنن؟ ببینید پذیرش ایران اتمی بازی با آتشه، بازی با آینده میهنمونه، بازی با آینده کشورمونه. یه ادعایی که فریاد میزدن در داخل کشور و حامیان رژیم در خارج از کشور به عنوان حق هسته‌ای، حق مردم ایران ازش نامی بردن، یا اینکه آقا اسرائیل داره چرا ما نداشته باشید، از با این تحت با این داستان ها میخواستن مردم رو تحریک بکنن، جوانان رو تحریک بکنن، به اصطلاح ضد امپریالیست ها رو تحریک بکنن، توجهی نمی کنن. ببینید در جایی که داعش این ورمونه، طالبان اون طرفمونه، حوثی ها توی یمن هستن، کسی که رهبرشون در حوزه علمیه قوم درس خونده، شما فکر میکنید یا شیعیان لبنان هستن یا شیعیان عربستان و نمیدونم یمن هستن، شما آیا فکر میکنید اون وقت قطر دنبال به دست آوردن سلاح اتمی نیست؟ امارات نیست، عربستان نیست، کویت نیست، همین عراق نیست، ترکیه نیست؟ آیا فکر میکنید بعدش مصر و تونس و لیبی و مراکش نخواهند رفت، اردن نخواهد رفت؟ کی مسابقه تسلیحاتی رو بعد میخواد اداره بکنه؟ یک دیوانه ای مثل داعش وقتی پیدا میشه کی میخواد اینو اداره بکنه؟ با جهان بعد از این چه کسی میخواد روبرو بشه؟ اونایی که این صحبت ها رو میکنن نگاه به آینده نمیکنن، نگاه به جایی که کشورمون درش قرار گرفته، نگاه به تهدیداتی که کشور ما رو در واقع آیندهش رو به مخاطره میاندازه که نمیکنن. که یک سری شعار، حتی یادتونه احمدی نژاد و یک سری آدمایی در همین خارج از کشورم بودن، مسئله نمیدونم دستیابی به غنی‌سازی اورانیوم که خیانت ملی است، به خاطر اینکه هیچ یک از کشورهایی که ما میشناسیم به دنبال این غنی‌سازی اورانیوم نرفتن چون اقتصادی نیست و کشور ما صدها میلیارد دلار تا امروز، صدها میلیارد دلار تا امروز ضرر کرده به خاطر اینکه اینها، خامنه‌ای به دنبال رویای دستیابی به سلاح اتمی بوده و به اصطلاح از طریق دستیابی به غنی‌سازی اتمی سعی کردن مردم رو فریب بدن، افکار عمومی رو فریب بکنن و اون رو پیروزی بزرگ مثل ملی کردن نفت توسط زنده‌یاد مصدق جا بزنن. بنابراین باید به این توجه داشته باشیم که اون چه که امروز میگذره هر گونه تهدید به نفعه، برای اینکه خامنه ای رو مواجه میکنه و جناهای در واقع رژیم رو مواجه میکنه با خطری که ممکنه روبرو بشه کشورمون، و همین که بدونند اگر این مذاکرات شکست بخوره چه پیامدهایی به دنبال داره. ببینید توجه باید داشته باشید، این پیامدها برای جامعه غرب نیست. این پیامد یادتونه میگفتن نمیدونم اگه ایران تحریم بشه نفت میشه 200 دلار، یادتونه نفت چیا میگفتن؟ نفت رسیده به 40 دلار، کمترش هم میگن احتمال داره. بنابراین این شعارهایی که اینا میدن باید گذاشت کنار. واقعیت اینه که کشور جمهوری اسلامی، نظام جمهوری اسلامی یک نظام عقب مانده تا مر دندان وابسته که نمیتونه با جامعه جهانی بجنگه، با جامعه جهانی در بیفته. اونایی که با جامعه جهانی در افتادن نگاه کنید وضعیتشون رو. خب این افرادی رو در نظام جمهوری اسلامی هم به فکر ما می‌داره و عملاً باعث تشدید درگیری‌ها بین اینا میشه، برخلاف اون چیزی که
قبلا هم میگفتن اگر تحریم بیاد، نمیدونم اگر فشارها زیاد بشه، باعث این میشه که عرق ملی نمیدونم بالا بره، نمیدونم از اون طرف جناهای رژیم به هم نزدیک بشن. من همون موقع مینوشتم آقا اینا دروغه، اینا صرفا به خاطر اینه که فریبکاری مطرح میشه و جنبه عملی نداره. امروز هم خدمتتون عرض میکنم این مسئله میتونه به نفع مذاکرات تموم بشه، کما اینکه میدونید حتی موساد هم مخالفت کرده با طرحهای تشدید تحریم ها در شرایط کنونی که نتانیاهو در نظر داشته. بنابراین یه خط، ولی خود تهدیدات به نظر من نظام رو سر عقل میاره، امیدوارم که بیاره یا باعث تقویت لااقل اون بخشی باشه که خواهان عقب نشینی است و خواهان این هست که با جامعه جهانی مصالحه بکنه. آقای مستاقی، اشاره کردید نام آقای نتانیاهو به میون آمد و اینکه بلافاصله خب این اختلافی رو که وجود داره بین جمهوری خواهان و دموکرات ها در امریکا مثل روز روشنه و نیازی به توضیح نداره، ولی کارشکنی هایی رو که اوباما در سخنرانی خودش به طور تلویحی بهش اشاره کرده از طرف جناح مخالف، بلافاصله در رابطه با مسئله ایران به خصوص آقای بینر روز بعد بدون تأمل دعوت کرد از آقای نتانیاهو که بیاد و در کنگره جلسه مشترک سنا و مجلس نمایندگان سخنرانی بکنه در مورد تروریسم و مسئله ایران، که این با پروتکلی که موجود هست و گفته شد که با رئیس جمهور امریکا باید این دعوت رو انجام میداد و از طریق کاخ سفید که این موضوع مطرح شد. امروز هم در خبرها بود، امروز پنجشنبه است بینندگان عزیز، مطرح شد که بسیاری از سران اسرائیل آقای نتانیاهو رو که بلافاصله استقبال کرده بود از این دعوت برحذر داشتن که چنین کاری رو نکنه و بگذره که ببینن به اقدامات آقای اوباما به کجا میرسه. نظرتون چیه؟ ببینید همچی که فهمیدین جناحین مختلف امریکا خود منافع خاص خودشون رو هم دارن. باید توجه داشته باشید که سال آینده انتخابات ریاست جمهوری در امریکا رقابت ها شروع میشه و عملا از همین الان خیلی ها به طب دارن زمینه سازی میکنن. شما باید توجه داشته باشید هر گونه مصالحه بین ایران و غرب و بین 5+1 و ایران یا بین امریکا و ایران دست آقای اوباما رو پر میکنه. ببینید اوباما در صحنه داخلی با موفقیت های روبرو بوده به خاطر رشد اقتصادی، شروع دوران شکوفایی اقتصادی امریکا، در حالی که اروپا همچنان در رکود به سر می‌بره و یا در واقع همچنان از نابسامانی اقتصادی رنج می‌بره. این موفقیت برای دولت اوباما، در سخنرانی هم که داشت اوباما روی این مسئله بسیار بسیار تاکید کرد و اون رو شتابش رو بیشتر از سال 1999 مطرح کرد، دوران اوج رونق اقتصادی امریکا در سال‌های اخیر. از طرف دیگه اوباما ارتباط روابط اقتصادی یا روابط سیاسی با کوبا رو به نوعی اثر گرفته. این هم یک موفقیت برای سیاست خارجی امریکاست که در سال آینده در رقابت‌های انتخاباتی یا در رقابت‌هایی که بین احزاب هست یا درون حزبی هست اینها از این مسئله استفاده خواهند کرد. اگر منتج بشه این مذاکرات به یک تفاهم‌نامه بین ایران و غرب، این هم میتونه یک موفقیتی برای اوباما باشه و میتونه شرایط رو برای دموکرات‌ها در انتخابات بعدی مساعد بکنه. بنابراین اونها هم ساکت نمیشینن، جمهوری‌خواها، اونها هم تلاش خاص خودشون رو دارن و به خاطر همین هم اقدامات خاص خودشون رو صورت میدن. یکیش میتونه همین موضوع باشه و در هر صورت نمیشه اینها رو دور از نظر داشت. خیلی متشکرم. آقای مستاقی، به دنبال کشته شدن یکی دیگر از سران نظامی جمهوری اسلامی در سوریه یا در اون جدال هایی که اونجا وجود داره در سوریه، در عراق
و اون منطقه. جمهوری اسلامی اسرائیل رو تهدید کرد که ما تلافی میکنیم و بزرگترین ضربه ها رو وارد میاریم. تا چه حد این بلوف هست، تا چه حد میتونه یه همچین کاری انجام بگیره که نتیجهش مشخص خواهد بود که چه به کجا خواهد انجامید؟ چیه نظرتون؟ اگر ملاحظه کردید در ارتباط با موضوع کشته شدن یکی از سرداران سپاه پاسداران، تا اینجا خامنه ای سکوت کرده. بله. در هر صورت خامنه ای میتونست به عنوان سردار اسلام اطلاعیه بده و محکوم بکنه و صهیونیست رو محکوم بکنه. دولت وزارت امور خارجه هم که سکوت کرده. بنابراین سپاه پاسداران اون طرف حسابی که عرض کردم خدمتون که بزرگترین ضرر کننده است از مذاکرات که در جریان هست و به همین خاطر هم هست عواملش در مجلس، در شهرها و در بیت خامنه ای و در نهادهای قدرت سعی میکنن که فضا رو خراب بکنن و یا این مصالحه صورت نگیره یا هر چه ممکنه به عقب بیفته. بنابراین موضوع کشته شدن فرمانده سپاه هم میتونه دستاویز قرار بگیره برای اینکه در سطح بین المللی اینها اقداماتی رو صورت بدن، در سطح بین المللی اینها یک کار تروریسمی صورت بدن، یا در لبنان و در نوار غزه هر تحرکاتی رو صورت بدن. ببینید یعنی اینکه شعار اسرائیل ما صحبه روزگار حذف میکنیم، اینا شعار بچگانه ایست، مثل همونی که فرمانده نیروی دریایی سپاه پدوی میگه نمیدونم ما میتونیم با این قایقای تندرومون بله. ما به هواپیماهای امریکا رو بله قرض بکنیم. شما میدونید ظرف 30 ثانیه، ظرف 90 ثانیه، بله ظرف 90 ثانیه، در صورتی که این ناوهای هواپیماهای امریکا که در خلیج فارس هستن میتونن تمام نیروی دریایی و زمینی و هوایی رژیم رو نابود بکنن و چیزی باقی نذارن. بله. و میتونن فقط همین ناوهایی که در خلیج فارس دارن میتونن ایران رو به لحاظ صنعتی لااقل یک نیم قرن عقب ببرن. یعنی اینا مثل آب خوردن کوایی که شما در عراق هم شاهدش بودید، کاری نداره. اینا یه مش شعارایی که یه مش پاسدار در واقع ابله سر میدن و برای یک عده‌ای که در نماز جمعه اینها پیش نمازشون امثال جنتی هستن و احمد خاتمی و یا کسایی در این حد، وگرنه آدم‌های جدی که حرفا رو نمیزنن، کسایی که کوچکترین اطلاع نظامی دارن، حتی سیاسی دارن، یا حتی تاریخ رو میدونن، یا حتی جرایت رو خوندن، یا حتی اطلاع از منطقه دارن و اتفاقاتی که در طول دو دهه گذشته افتاده دارن که فریب حرفا رو نمیخورن که. برابر این باید توجه داشته باشید. بله اینا میتونن مثلا مثل نمیدونم آذربایجان، مثل گرجستان، مثل هندوستان، مثل بانکوک عملیات های ایزایی تروریستی انجام بدن. حالا چقدر اهمیت داشته باشه، چقدر موفقیت داشته باشن یا نداشته باشن، در این حد میتونن، کما اینکه در سالهای گذشته هم داشتن. اما در این که بتونن ضربه جدی بزنن، نه، مطلقا این گونه نیست، مطلقا توان انجام این کار رو ندارن و حتما حتما که بلوف هست و زمینه اجرایی و عملی نخواهد داشت. و من فکر میکنم که صرفا برای این مطرح میکنن که ارزندامی کرده باشن. آقای مستاقی خیلی ممنونم، ما 2-3 دقیقه وقت داریم. میخواستم راجع به مقاله‌ای که اخیراً مرتب شما مینویسید، ولی یکی از مقالاتی که اخیراً به رشته تحریر در آورده بودید راجع به مثلا سوابق آقای مسعود رجوی توضیحاتی داده بودید، اگر ممکنه و اگر وقت اجازه میده در 2-3 دقیقه این رو خلاصه بکنید ممنون میشم، وگرنه باید ازتون قول بگیرم که در آینده نزدیک راجع به این موضوع به تفصیل با شما صحبت بکنم.
البته فکر نمی کنم در عرض 2-3 دقیقه بشه توضیح داد، اما من در حد 2-3 دقیقه توضیح میدم. حالا اگر بعدا بله بله بعدا در خدمت هستم. خواهش میکنم. مسئله در اینجاست که من در اون مقالم سعی کردم این رو توضیح بدم که آقای مسعود رجوی در طی 36 سال گذشته، یعنی درست از روزی که از زندان زمان شاه آزاد شدن، در 30 دی ماه 1357 به دنبال نجات جان خودش و به دنبال فرار و به دنبال فرار از صحنه جنگ و خطر بوده. و من توضیح دادم به نقل از آقای نعمت میرزازاده، یکی از شعرای بزرگ میهنمون، استاد بزرگ میهنمون که اتفاقا استاد مسعود رجوی هم بوده، توضیح دادم که ایشون در همون فردایی که از زندان آزاد میشه، یعنی 15 16 ساعت بعد از آزادی از زندانش، به دنبال این بوده از طریق برادرش بره و شناسنامه بگیره و بعد هم از وزارت امور خارجه یا ساواک در واقع پاسپورت بگیره و به بهانه درمان سرش از ایران خارج بشه. بهانه بیماری هم بیماری خیلی ساده ایشون داشت، یعنی یک بیماری ساده مثل میگرن داشت که بعد هم سعی میکرد این رو نتیجه شکنجه هایی که در زندان زمان شاه بوده. البته بگم حالا خوشبختانه ایشون یکی از کسانی است که کمترین فشار رو و کمترین شکنجه رو به شهادت تمامی زندانیان سیاسی زمان شاه و مدارک و اسنادی که موجود هست متحمل شده. البته مجاهدین غیر از اینها ادعا میکنن، اون به خاطر منافع خاصی است که دارن، ولی اسناد و شواهد و مدارک و شاهدین دیگه عکس اینو میگن. و بعد من توضیح دادم که ایشون چطوری در سالهای بعد هم، خب میدونید در سال 60 چگونه وقتی که شرایط سخت میشه، اولین بهانه از ایران خارج میشه و فرانسه میره و بعد هم بعد از مرگ همسرشون، بعد از شهادت حماسی اشرف ربیعی، ایشون 8 ماه بعدش سعی میکنه به آقای بریصد نزدیک بشه و وسط خانوادگی پیدا بکنه، با فیروزه بریصد ازدواج میکنه، صرفا به خاطر اینکه میترسید بعد از ضربه‌ای که مجاهدین در ایران متحمل شدند در 19 بهمن 60 و در 61 در 12 اردیبهشت، مبادا سرویس‌های غربی فکر کنن که دیگه مجاهدین عملا قدرتی در داخل ندارن و نمیتونن تغییراتی رو به وجود بیارن، بنابراین بخوان برن پای مصالحه و مسعود رجوی رو مثلا با رژیم به قول خودشون تاق بزنن. مسعود رجوی سعی کرد با بنیست به این ترتیب وصلت بکنه که بگه من داماد رئیس جمهورم، چون که میترسید مبادا رژیم پرونده 7 تیر یا 8 شهریور کشته شدن رئیس جمهور و نخست وزیر رژیم رو پیش بکشه و از اون طریق بتونه اعمالی صورت بده. و بعد هم ترک عراق، هم ترک پاریس و رفتن به سمت عراق به خاطر این بود که فرانسوی ها سوسیالیست ها شکست خورده بودن در سال 64 در اسفند ماه و شیراز اومده بود، راست ها اومده بودن، مسعود رجوی می ترسید باز مورد مصالحه قرار بگیره، به همین دلیل بود که به عراق رفت، نه به خاطر اینکه آتش بیفروزه بر نمیدونم کوهستان ها و اون ادعاهایی که میکرد، نه به خاطری که عراق امن ترین نقطه برای او بود، چون اون میترسید در هیچ یک از کشورهای اروپایی باشه، مبادا در اون شرایطی که در سال 64 عرض می‌کنم خدمتتون و 65 مبادا ایشون رو مبادله بکنن، استرداد بکنن، مبادا پرونده‌ای برای او درست بکنن. به همین دلیل بود که به بهانه گوناگونی که فراهم کرد به عراق رفت. عراق تنها نقطه‌ای بود که او میتونست روش پاسف بکنه و به خاطر جنگی که داشت میتونست مطمئن باشه که صدام حسین او رو به ایران مبادله نخواهد کرد. بنابراین او به اونجا رفت. و بعد هم توضیح دادم در سالهای بعد هم به خصوص در سال 88 عذر میخوام در سال 2002 و 2003 که حمله امریکا صورت گرفت، در ابتدای سال 2003 مریم رجوی از اونجا خارج کرد. ابتدا علارغم همه قول و قرارهایی که داده بود که او پرچمدار است، به ایران اول از همه او حمله میکنه، ما اونجا میمونیم به صلیب بکشنمون و و و، مریم رجوی درست در سال 82 یعنی وقتی 81 بهمن دیماه 81 از اونجا خارج شد، یعنی چند ماه قبل از حمله امریکا و با بسیاری از نزدیکان و خدم و حشم به پاریس اومد. مسعود رجوی نه اینکه در اونجا موند به خاطر اینکه خب از خودگذشتگی داشت، نه، برای اینکه نمیتونست خارج بشه، صدام حسین در قدرت بود، خروج مسعود رجوی از اونجا از نظر صدام حسین خیانت بود به منافع ملی عراق و صدام حسین کسی نبود که اجازه این رو بده بعد از صرف صدها میلیون دلار پول و هزینه و وقت و اینها بگه که آقا موقعی که زنم اینجاست، بچه‌م اینجاست، پسرام اینجا، خودم اینجام، شما میخواهید در بری خارج.
اونجا زندان آهنی بود برای مسعود رجوی و او مجبور بود بمونه. ولی در اولین ساعاتی که صدام حسین سقوط کرد، شیرازه حزب بعث از هم پاشید، ارتش از هم پاشید و امریکا اونجا رو اشغال کرد، مسعود رجوی بلافاصله اون کشور رو ترک کرد و خب میدونید تا این لحظه در خفا به سر میبره، در دوران غیبت به سر میبره، برای اینکه مسئولیت نپذیره، پاسخگو نباشه و عملا جواب شکست استراتژیک، شکست در واقع خطوطی رو که داده رو نده و مسئولیت اینا رو نپذیره و عملا بتونه سوء استفاده بکنه از نیروها چه در عراق و چه در خارج از کشور. آقای مصداقی بی‌نهایت ممنونم. سوال زیاده، فرصت کمه، امیدواریم بتونیم در آینده نزدیک باز هم با شما تماس بگیریم و من و بینندگان از اطلاعات شما بهره مند بشیم. و به شما روز بخیر میگم، بعد از ظهر بخیر میگم در شرق امریکا. با تشکر میکنم از امیر درخشان و تا برنامه دیگر بهترین ها رو برای کشورمون و برای همه شما بینندگانی که لطف کردید و به تماشای این برنامه نشستید خداحافظی میکنم با تون و امیدوارم که بتونم در آینده نزدیک باز هم با آقای مصداقی صحبت بکنم. آقای مصداقی روز شما بخیر. ممنونم از شما همچنین از بینندگان. روز و روزگار به همه شما بینندگان عزیز خوش.